ای خستم از سر و کله زدن با آدم و جنگ کردم واسم ضرر داشت و الان ابله هم چقدر سرش تلف و دارم باز نه من نمیتونم طلبکار باشم از خودم چون کسی نیست مقصرم من بودم همه از جرچیم نم بگم دمون است فقط هیچ وقت نبودم من قلبم و نه تنها صبورم نکرد بیشتر انداختش در رو هم نبرد و همون لحظه میاد حس سرما لحظش دستام سرده احوال بده سرپا خسته اعصاب قطعه سربار هستش افکار درزه دردا از چشم فریاد زده کلافم ندارم حس کفت و سطحش برباد رفته علاقم به رب یا هرچه از آن منه به خودم میگم هیس حرفا خفه چون ممکنه خرابتر شه روابطم ضد خودم خلاف من شه تو که از سر خنده شوخی کنن و منم خوشتر از کویر لود باشم و بگن نداشت جنبه